هر بار که آن صبح را به یاد می آورم، اندوهی عمیق و بی پایان قلبم را می فشارد. آن روز تهران در سکوتی دلهرآور فرو رفته بود. گویی پایتخت ما که از چند ماه پیش در خون و آتش به سر می برد، ناگهان نفس در سینه حبس کرده بود. تهران 26 دی 1357. آن روز هوای تهران سخت سرد بود. برفی بر روی زمین نشسته بود. فضای تهران اما فضایی مضطرب و دلهره‌آور بود. مدت‌ها بود که شایعه شده بود شاه قرار است برود. آن روز اما دیگر شایعه نبود. خود واقعیت بود. به نظر چاره‌ای جز رفتن نمانده بود. اینجا کاخ نیاوران یکی از مهمترین مکان‌های تاریخی ایرانه. محمد رضا شاه پهلوی آخرین سالهای پادشاهی خود در ایران را در این کاخ گذراند. او در 26 دی ماه 1357 در سفری بازگشت تهران را به مقصد اصفهان برای همیشه ترک کرد. با هم سری به کاخ نیاوران بزنیم و ببینیم در آخرین روزهای حضور شاهنشاه و شهبانو در این کاخ چه گذشت. ایران از چند ماه پیش دچار نوعی فلج سیاسی شده بود. مخالفان از برانداختن رژیم شاه عاجز بودند، اما دست بردار هم نبودند. حکومت شاه هم نمیتوانست یا نمیخواست با مشت آهنین معترضین را سرکوب کند. سازشی هم در میان نبود. در ملاقات‌های مکرر شاه پیشنهاداتی برای مقابله با موج نارضایتی مردم ارائه می‌شد. برخی از فرماندهان ارتش گزینه نظامی برای سرکوب ناراضیان را ارائه دادند. حتی برخی از مشاوران غیر نظامی شاه هم از این راه حل جانبداری می‌کردند. برخی دیگر آشتی و مذاکره با رهبران مخالفان را معقول می‌دانستند. مشاوران دیگری می‌گفتند شاه باید برخی از وزرا و نخست وزیران گذشته را در ملأ عام اعدام کند و به همین اعتبار آتش خشم مردم فرو خواهد نشست. گروه دیگری از مشاوران شاه می‌گفتند او باید ایرانیان را از بیماری جدی خود مطلع کند. می‌گفتند مردم ایران شریفند و ممکن نیست کسی را که به لحاظ سرطان در آستانه مرگ است از مملکت بیرون کنند. اردشیر زاهدی از مهمترین منادیان این راه حل بود. ملکه فرح و مشاورانش هم راه حل‌های خود را داشتند. ملکه بیش از هر چیز می‌خواست تخت پادشاهی را برای پسرش رضا که ولیعهد بود حفظ کند. یکی از واپسین و شاید متهورانه ترین راه حل‌های پیشنهادی ملکه این بود که روزی به شاه گفت بهتر است او ایران را ترک گوید و ملکه به سان نماد حضور شاه در ایران بماند. در هر حال در آن روزها ملکه به اعتبار قانون نایب السلطنه بود و می توانست در غیبت شاه زمام امور مملکت را در دست بگیرد. اما شاه هیچ یک از این پیشنهادات را نپذیرفت. او دیگر دل ماندن در ایران را نداشت.
و رفتن را بر ماندن ترجیح می‌داد. شاه به روایت نزدیکانش هر روز عصبی‌تر و نگران‌تر و افسرده‌تر می‌شد. ویژگی‌های شخصیتی شاه و داروهایی که او برای مبارزه با سرطان استفاده می‌کرد، او را به افسردگی، بی‌تصمیمی و تسلیم در برابر قضا و قدر دچار کرده بود. می‌خواست هرچه زودتر ایران را ترک کند. آن روزها شاه احساس می‌کرد مردم ایران به او پشت کرده‌اند و غرب هم به او خیانت کرده است. از طرف دیگر غربی‌ها نیز دست از شاه شسته بودند. 4 سال قبل خبرنگاری از نیویورک تایمز شاه را با لویی 14 قیاس کرده بود که شکوه دربارش او را به پادشاه خورشید لغو سلی معروف کرده بود. اما اکنون کنت مارانش، رئیس سازمان جاسوسی فرانسه که از یک سفر و گفتگو با شاه در ایران به فرانسه برمیگشت، به ژیسکار دستن، رئیس جمهور فرانسه گفت: شاه به یک لویی 16 بدل شده است. لویی 16 واپسین شاه فرانسه قبل از انقلاب فرانسه بود. رئیس جمهور ژیسکار دستن هم نتیجه گرفت که روزگار پادشاهی شاه به سر آمده است. علاوه بر این، 1 هفته پیش از 26 دی ماه کنفرانس گوادلوپ با حضور 4 کشور غربی تشکیل شده بود. در پایان این نشست سایروس ونس، وزیر امور خارجه آمریکا، اعلام کرد شاه گفته برای استراحت ایران را ترک خواهد کرد. بیشتر مردم هم بر آن بودند که شاه دیگر توان یا اراده مقاومت ندارد. هرچه به 26 دی ماه نزدیکتر میشد، بیشتر روشن میشد که شاه رفتنی است. دگرگونی و تغییر اجتناب ناپذیر مینمود. تصمیم قطعی به خروج از کشور را 10 روزی بود که شاه گرفته بود و آنطور که فرح پهلوی در کتاب خاطراتش مینویسد: پادشاه مایل بود خبر سفر به این گونه اعلام شود که آنها برای چند هفته استراحت به خارج سفر می کنند. آیا به این مطلب اعتقاد داشت؟ ناامیدی و اضطرابی که گاه به گاه در نگاهش مشاهده می کردم نشانی از این مطلب نداشت. اما من بدون آنکه واقعا اعتقادی داشته باشم این امید را در دلم می پروراندم. روزی که بنا به رفتن شده بود، آنطور که فرح پهلوی میگوید، او به تنها چیزی که فکر میکرد جمع کردن خاطراتی بود که این سو و آن سو مانده بود و در صدر همه آنها تصاویر و آلبوم‌های خانوادگی. او میگوید: در بیم و امید و کشمکش بودم. تظاهر کنندگان خشمگینی را به نظر می آوردم که به داخل کاخ ریختند و گنجه ها و کشوهایمان را باز می کنند. اما به هیچ وجه نمی خواستم آنها فکر کنند که ما اموالمان را برده ایم. از رؤسای موزه ها خواستم تا برای بردن هدایایی که از سوی پادشاهان و رؤسای دولت ها به ما داده شده بود
و نیز بعضی از اشیای شخصی به کاخ بیایند. لباسهای ایرانیم را به قصد جا گذاشتم. دوست داشتم قسمتی از وجودم در کاخ باقی بماند. از چند هفته پیش ضرباهنگ زندگی در دربار تندتر شده بود و نگرانی در چهره همه دستاندرکاران مشهود بود. همه چیز انگار در حالت برزخ بود. مبل‌ها را پوشانده و بسیاری از نقاشی‌ها را از دیوار پایین آورده بودند. اینجا و آنجا جعبه‌هایی دیده می‌شد. 2 روز قبل از سفر در 24 دی ماه 14 بسته بزرگ پر از متعلقات شاه و خاندان سلطنتی به فرودگاه برده شده بود و در یکی از 2 هواپیمایی که قرار بود شاه و همراهانش را به خارج ببرد جای داده شده بودند. چند روز قبل هواپیمای اختصاصی کوچکی الیاسی یکی از خدمتکاران معتمد شاه را به ژنو برده بود. او اوراق بهادار و دیگر اسناد ارزشمند شاه را به همراه خود به سوئیس برد. با محرمانه نگه داشتن چند و چون این هواپیما و محتویات آنچه الیاسی به سوئیس برده بود، هر روز شایعاتی در مورد ابعاد خروج ثروت‌های مشروع و غیر مشروع خاندان سلطنتی بر سر زبانها می‌افتاد. باز شناختن حقیقت از افسانه در آن آشفته بازار شایعه یکسره ناممکن بود. سفر شاه و ملکه نزدیک و نزدیکتر می‌شد. چند روز مانده به خروج خانواده سلطنتی از ایران، از فیلمبرداران رسانه‌های بین‌المللی و خبرنگاران خواسته شد تا از کاخ‌ها بازدید کنند و برای ثبت در تاریخ و آنطور که فرح پهلوی می‌گوید برای جلوگیری از بداندیشی‌ها از جای جای کاخ فیلم بگیرند. خبرنگار خبرگزاری آسوشییت پرس که از جمله بازدید کنندگان از کاخ بوده، در گزارشش که در روز خروج شاه پخش شده میگوید کاخ سلطنتی دست نخورده است. لباسها همه در کمدها مانده‌اند و فقط آنها را پوشانده‌اند. ویترین‌ها و کمدها دست نخورده‌اند. کتابخانه ملکه همچنان مملو از آثار هنری است که او دوست داشته است. حس کلی کاخ این است که خانواده‌ای که اینجا میزیسته برای سفری کوتاه رفته و باز خواهد گشت. پیش از خروج شاه و ملکه فرزندان آنها ایران را ترک کرده بودند. فرهناز بزرگترین دختر آنها 1 ماه قبل نزد ولیعهد رفت که در آمریکا مشغول تحصیل بود. علیرضا و لیلا هم روز 25 دی 1 روز پیش از خروج پدر و مادرشان با سرپرستی مادر بزرگ فرید دیبا عازم آمریکا شده بودند. همون شب فرح پهلوی تصمیم می‌گیرد تا برای فرزندانش یادگاری از اتاق‌هایشان بردارد. او میگوید که به فرهناز تلفن کرده و از او که در هنگام خروج نمی‌دانست شاید هرگز نتواند به خانه‌اش بازگردد، می‌خواهد تا اگر یادگاری از اتاق شخصیش می‌خواهد بگوید. فرهناز پوستر ستار و تیم ملی فوتبال ایران را درخواست می‌کند. فرح پهلوی همینطور میگوید که در آن شب شلوغ فرصت نشد تا به کاخ اختصاصی ولیعهد بروم و وسایل شخصی رضا و از جمله لباسهای کودکی، دندان شیری و نواری که از نخستین حرفهایش ضبط شده بود را بردارم.
آخرین شب حضور شاه و ملکه فرح در ایران را ویلیام سالیوان، آخرین سفیر آمریکا در ایران، این گونه توصیف می‌کند: در آخرین دیدارم در نیاوران دست شاه را به گرمی فشردم. هم من می‌دانستم و هم خودش می‌دانست که دیگر باز نخواهد گشت. اما هر دو وانمود کردیم که اوضاع بهتر خواهد شد و او برای سفری کوتاه می‌رود. بامداد روز 26 دی ماه 1357 فرا رسید. خبرنگار وقت BBC در تهران آن روز را آفتابی و سرد توصیف می‌کند. او در گزارشش از تهران می‌نویسد: کسی نمی‌دانست که قرار است امروز شاه از ایران برود. باد شدیدی برف‌های نشسته بر کوههای البرز را با خود به شهر می‌آورد. رادیو تهران از صبح مارش‌های متعددی پخش می‌کرد. فضای کلی شهر آرام بود. تا پیش از خبر ساعت 14 رادیو تهران که خبر خروج شاه از ایران را برای اولین بار داد و با او گفتگوی مختصری کرد، همه اطلاعات ما بر اساس حدس و گمان بوده است. برای شاه نیز آنطور که اطرافیانش در خاطراتشان نوشتند، صبح 26 دی همچون یک روز معمولی آغاز شد. او به دفترش رفت و عده‌ای را پذیرفت و با آنها گفتگو کرد. شهبانو فرح در توصیف ساعات نخستین صبح میگوید: من و پادشاه صبحانه را برخلاف اکثر اوقات جدا از هم صرف کردیم. پادشاه تمام صبح را در دفتر کارشان در کاخ جهان نما بودند. چند قرار ملاقات داشتند و به فکر چیز دیگری و حتی جمع کردن وسایل شخصیشان هم نبودند. در نیاوران کسانی که در کاخ کار می‌کردند گریه می‌کردند و اصرار می‌کردند که ایران را ترک نکنیم. من مدام به همه دلداری می‌دادم که اوضاع اینطور نخواهد ماند. من به هر یک از آنها چنان که همیشه رسم بود از جواهرات شخصی یا مقداری پول دادم و روی برخی از آنها را بوسیدم. سعی کردم تا ناراحتیم را نشان ندهم. سرانجام وقت رفتن شده بود و همه روی پله‌ها جمع شده بودند. خاطرات چهره‌های مضطرب برخیشان را هنوز خاطرم هست. حوالی نیمروز بود که شاه و شهبانوی ایران با 2 هلیکوپتر جداگانه عازم فرودگاه نیمه تعطیل و خالی از جوش و خروش همیشگی مهرآباد تهران شدند. چندین خبرنگار از جمله خبرنگاران رادیو و تلویزیون ملی ایران در مهرآباد حضور داشتند و پرسش و پاسخ کوتاهی با شاه و شهبانو انجام شد. شاه در آخرین صحبت مردم را به حفظ آرامش و نظم توصیه کرد. او گفت خسته است و محتاج استراحت. گفت پس از رفع خستگی و ملال به مملکت باز خواهد گشت. اما هم گوینده و هم شنونده می دانستند که این گفتار ربط چندانی با واقعیت آن روزها ندارد. شهبانو هم در گفتگو با رادیو تهران گفت: تاریخ ایران فراز نشیب‌های بسیاری به خود دیده و بارها مورد تهاجم و اشغال قرار گرفته است. اما همیشه از پس مشکلات برآمده. شاه که به روایت هم دوستان و هم مخالفانش ایران را دیوانه‌وار دوست می داشت، در آن لحظات وداع دردی پنهان نکردنی بر چهره‌اش نقش بسته بود. اشک در چشمانش حلقه زد و به دوردستی ناروشن و تهی خیره ماند. ناگهان یکی از افسران گارد پادشاهی خود را به پای او انداخت و از او خواست که ایران را ترک نکند. پادشاه خم شد و او را از زمین بلند کرد. در این لحظه تأثر و اندوه او را بیش از پیش فرا گرفت و اشک در چشمانش پدیدارتر شد. در تمام این لحظات شهبانو با فاصله اندک صحنه را نظاره می کرد.
نیمگامی پشت شاه ایستاده بود. کلاه پوستی به سر داشت. در چشمان و حالت صورتش نه تنها غم و همدلی با همسرش که نگرانی برای آینده‌ای ناروشن موج می‌زد. تصویر بجامانده از این لحظات و حالات شاه و شهبانو و افسر بر خاک افتاده یکی از یادگارهای سخت گویای آن لحظه تاریخی است. وقتی شاه به پاویون سلطنتی فرودگاه رسید، از شاپور بختیار نشانی نبود. او صبح به مجلس رفته بود و منتظر رأی اعتماد نمایندگان بود. چنین رأی اعتمادی از شروط اصلی قانون اساسی مشروطیت ایران برای رسمیت پیدا کردن کار یک نخست وزیر بود. شاه هم نمی‌خواست پیش از نتیجه رسیدن این جلسه کشور را ترک کند. شاه که سخت نگران رفتن بود، به اطرافیانش دستور داد که هرچه زودتر علت تأخیر بختیار را جویا شوند. اما وضع بدتر از آنی بود که شاه تصور می‌کرد. کارمندان اعتصابی فرودگاه تلفن‌های پاویون سلطنتی را از سر خشم قطع کرده بودند و به دلیل اعتصاب کارکنان مخابرات گرفتن خبر از مجلس شورای ملی ممکن نبود. شاه دستور داد راه حلی پیدا کنند و بالاخره معلوم شد که بیسیم ارتش هنوز از کار نیفتاده است. امیر اصلان افشار رئیس اداره کل تشریفات دربار با استفاده از بیسیم توانست از مجلس که شاهد جلسه پرتنش رأی اعتماد به کابینه شاپور بختیار بود کسب خبر کند. سرانجام شاپور بختیار هم به فرودگاه آمد. بختیار که خود به مدت 35 سال کم و بیش با حکومت شاه درگیر بود و به زندان افتاده بود، هنگامی که به فرودگاه رسید، با دیدن چهره غمبار شاه قطره‌های اشک از گوشه چشمانش جاری شد. در تصاویر خبرگزاری فرانسه، شاپور بختیار پشت سر شاه و در چند قدمی پله‌های هواپیما با چشمانی گریان ایستاده است. شاه دستان بختیار را در دست گرفت و گفت: برای شما آرزوی موفقیت دارم. ایران را به شما می سپارم و شما را به خدا. سپس شاه و شهبانو به طرف پلکان هواپیما گام برداشتند و وارد هواپیمای شاهین، هواپیمای اختصاصی خانواده سلطنتی شدند.